همین روز شب معراج، ما در معراج قرار داریم. این شب پیغمبر خدا آسمان دنیا تماشا رفتیم، یعنی که پیغمبر برآمدن نزد خدا رفتن. معراج بسیار گوش کردگی ایشانا از داملاها از بزرگا درباره معراج فهمیده گوش کرده، خیلی معلومات هم داریم. معراج این عقیده ای، هر کسی معراج در عقیده نداشته باشه ای دین میبروید. اگر همین رفتن پیغمبر به عالم بالا و پیش خدا و جنت و دوزخ دگو اوسانه ای دین میبروید. برای احتیاج دادن در کاره این ایمان آوردن در کاره که پیغمبر ما فیلم قیامت همو شب دیدن، پیش دیدن. باید ما این ایمان بیاریم. هر یکی ما و شما ایمان داریم رسول الله حقه، گفتارشان حقه. همین معنی معراج همین است که میگن کی رفت او بر اومد. اگر پیغمبر در باور داشتگی باشه رسول الله رفت. یا آدم میگه کی رفت او بر دیده اومده که این گپ میزنه شما. اگر ایمان داشته باشه حضرت پیغمبر ده، پیغمبر رفت اومده میشه. یکتاش همینه. دویمش همون چیزایی که پیغمبر وعده میداد رفت به چشمش دید اومد. سومش همه پیغمبرها قدی واخورد ایمامشان شد، پیغمبرها تصدیقش کردن که حق پیغمبری در وقت زمانش هم گفته بودن. این کار در عالم بالا رفت دید آمد به روح و جسم زمین در فرآمد. در معراج بسیار مسئله ها را حضرت بیان کرد. مسئله معراج سوره و نجم در قرآن که معراج رسول اکرم، جایی که رسول الله او شب رفت یگان مخلوق رفتگی نیست، یگان مخلوق اونجا در نرسید. ما امتی انمیخل پیغمبریم. یک چیز مهمه، ما روز قیامت در اطراف انمیخل پیغمبریم که معراج کرد آسمانه زمین دا اومد. دویم مسئله همین است که خداوند عاقبت هر یک کار به خیر کنه. همین کار آخر شدیدن در کار. یکی از بزرگا گفته که اولین خشت مهمه، یکی از بزرگا گفته نه آخرین خشت مهمه. چی با خداوند آخری کار به خیر کنه. بعضی آدما اول خشت کجاله موندن، آخر ده آدمای بزرگ شدن. زندگی نامه حضرت عمر رضی الله تعالی عنه، حضرت عثمان، حضرت خالد ابن ولید، حضرت عمرو ابن عاص، ابو سفیان، حضرت معاویه، همینا رو ببینید که در ابتدا همشون دشمن رسول اکرم بودن، اما ساعتش آمد مسلمان شدن به کدام درجه رسیدن. در اسلام آخر خیش مهم بوده. هممون در ابتدا کجاله بودیم، کارهای به معنی کردیم، لیکن روز فهمیدیم بازگشت کردیم. عاقبت به خیری چیزی مهمه. پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم گفتیان که چی عمل دوست می‌داری حضرت؟ گفته است که خداوند آخری کار خوب کنه. برای همین همیشه آخری کار فکر کردن در کار. یک چند چیزا بوده است که آخری کار خوب می‌کرده. یکمش دعا بوده. امام غزالی گفته است که در هر کسی را دیدم دهنکی غلطید، هر کسی را دیدم بلند شد گفته ای قفاش دعای پدر و مادر بود. همین دنیا در دعا تأثیر کلان داره. برای همین ای آدمای با تقوا، ای آدمای مظلوم، ای آدمای فقیر، ای آدمای دلشکسته دعا گیره دعاشون قبوله. برای آخری کار دعا آسمان گریان میکنه، دعا عرش خدا را میجمه. ما و شما باید در مسئله دعا به نهایت احتیاطکار باشیم. پیغمبر ما زیاده از 60 جای قرآن داشته کلمه دعا آمده، ربنا ربنا ربنا. حضرت دعاها را دوست می داشتن. یک تاش کلمه ربنا آتینا فی دنیا حسنتن بود، همین دعا را دوست می داشتن. حضرت در بسیاری حدیثاشون اشاره کردن که من دعای اهدنا الصراط المستقیم دوست می دارم، خدای من برای رو هدایت کن. حتی پیغمبر خدا بعد هر نمازشان همین دعا را می خوندن. کدام دعا؟ خدایا این صلاتی نمازم و نسوکی قربانیام و حجم و محیای زندگیم و مماتی مردنم همش برای تای، مرا مرگ مسلمان ته. برای همین دعا کنیم که خداوندو ما را مرگ مسلمان ته. بسیاری آدما به زیر میمورن، در یک حالت میمورن که به شهادت میرن، در معصیت میرن. به حد ما در این شهرها بسیار مرده ها را گور کردیم و دیدیم، مرده های را یافتیم برادرگی 50 خاکستر یافتیم. شما شاهیده. من همین در این گچ نبود، یک مقصد فابریکه بود، یک زواد بود که مقصد در همون خاکای پرخ بود کفید. ما رفتیم در همونجا چند تا مرده ها را چند یک کندچه یافتیم. شما شاهید این کار در ترکیده بود.
یعنی می خلق مرده ها یافتیم توبه یک جای تعجب و توبه دعا کنیم که خداوند ما را این دنیا مسلمان بره و درست به همین بدن درست ما را دنیا بره عاقبت کار خدا به خیر کنه آخری کار چیزی مهمه یک درباره آخری کار یک صحبت از مثنوی شریفه حضرت رومی در بحثش میبیاره درباره آخری کار یک بحث کلام میبیاره و میگه آدم همون روزی که به دنیا میبیاد خشت اول کودکی باغچه مکتب جوربازی کلان جوانی دانشمندی و میبی آخری کار همه همینا را در داخل یک کیسه‌چه کرده محکم کرده موندگی بده یک کیسه‌چه کرده محکم کرده موندگی بده همون کیسه‌چه رو هوی میکرده که دوره مکتب اینجا هوی میکرده که میانه مکتب تمام شبی همین خیلی دانشگاه آخران کیسه‌چه رو در درش همین خیلی موندگی بده است همون را انسان هوی میکرده ایدرنش میگرفته میخونده که نوشتگی بده در همون جا که همش هیچی همش هیچیه برادرو هر یک فیلم آخرش هیچ تمام میگه زندگی ما هم یک فیلم های بدی ها نکی ها پسی ها بلندی ها یه روز هیچی مکتب بچه بودیم دانشجو شدیم اویلدار شدیم خاندار شدیم نبیردار شدیم کلان شدیم یک روز آخران کیسه‌چه رو هوی میکنیم هیچی میریم خوشا به حال آدمایی که پیش هیچی فکر کنه هیچی های همون روز نشوه هوی کنیم که هیچی بوده و دیر شوه که هیچی نداریم جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم بین ارواح شمرم که چگونه یک شخصیت بزرگم عاقبت کار یکش به دعا بوده دعا تأثیری کلان داره حتی که بینه در آیین یهود یک دیوار هست با نام دیوار ندبه هم خیلی دیوار دارن ندبه همونجا میبره خط میمونن کتابچه شد پیش همین دیوار میرن گریه کردن میگیرن دیدگی هم در همون خود زمینی فلسطین همون دیوار ندبه یعنی که همون به معبد سلیمان گفت تگ زمین هم رفته رسیدگی همونجا خط خدا میخونه گفتن خیلی خرافات افسانه ها دارن همونجا میرن دعا میکنن در آیین یهودیت که زیرکترین مردمان دعا میکنن خدا میدونه که چقدر زیرکن با میرن دعا میکنن اما دین ما دعا عبادت های دعا کنیم که خدا عاقبت کارا به خیر کنه فرزندامون برای راست هدایت کنه زنامون توفیق ده این چیزی به حد مهمه شما میدونید که یک مدینه یا زن یا اولاد شرمنده میکنه یا بیرحه باشه یا اولاد مردکش گاو زدن نمیتونه ما در صدها مجلس این کارو نشیندگیم برای خداوند همین دخترای ما را موده های ما را برای راست هدایت کنه توفیقشان ده دویمین چیزی که عاقبت کار به خیر میکرده آخری کاری ما را خوب میکرده نماز در وقتش خوندن بوده کسی نماز در وقتش میخونه پیغمبر خدا کدام عمل بزرگه که در زندگی ما معنی داره زندگی ما را خوب میکنه از صلات وقتی ها نماز در وقتش خونه کسی نماز در وقتش نمیخونه کارش معنی نداره نماز در وقتش فرضه نماز در وقتش فرضه این همش گپه او آخری وقت انا گذراندم این زیاد شدنگیر آخری وقت آدم با منافق میشوه نماز در وقتش فرضه انا میجا مسلمانی معلوم میشوه فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون سوره آیت الذی دوزخ باد بر اون نمازخانه کدام نمازخانه همون نمازخانه‌ای که نماز وقتش گذرانده میخونه این نماز میدره و میخواد نمازش میخونه اشاره داریم که کسی نماز در سری وقت میخونده خدا در تمام کاراش برار میداده کسی اگر 40 روز تکبیر شقتی تکبیر امام دراز میکرده 40 روز الله اکبر امام قتی الله اکبر دریاب میکرده پروردگار نمک ایمان میچشانده شد امروز الله اکبر امام موندگی امام یه رکعت تمام میکنه مردم گپ زدن ما خودمون اهمیت نمیتیم چیورا این یک کارایی هست که به حد در زندگی ما رول بازی میکنه همه چی باشه دمجه سشاق نباشه همه چی باشه کورچه نباشه یه چیزی هست رول بازی میکنه چون مهمه ماشینه هست نه که سوزانک نداره کی در کار ماشینه این چیزای هم خیلی یک چیزای نازک این نماز در وقتش خوندن در کاره نماز در وقتش فرضه کسی نماز در وقتش خونه سوداش هم میچرخه تجارتش هم میچرخه زراعتش هم میچرخه زندگیش پیش میره دعاش قبوله پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفته بهترین عمل در اسلام همینه که نماز در اولی وقت کسی بخونه چون خداوند ای بین روم آخران پیغمبر را جدا نکرد
که شما ویزانتی را میدونید. شما از بین فارس نکرد، ای بین اینا اگر آخران پیغمبر خدا جدا میکرد میگفتن که و یا پیش این هم زور بودن، پیش این پیغمبر هم فارس زور بود، پیش این پیغمبر اومدن هم مردم روم زور بود. چی با او نکرده از یک مردمی که در فکر اندیشه یگون امپراتور نمی غلطید که مکه را گیرم خدمت مدینه یا مردم شا گیرم، چی با در نظری و یا آدمای نوچیز میتوختن از بین انمی خیلی مردمی بیابانگرد و شتر چران و سوسمرغ خداوند پیغمبر خلق میکنه، بلند میکنه، جهان میگیره، جهان ده حکم فرما میشوه. امروز شما بینین که کجای در اویله مسلمان که نام رسول الله نگیره، محبت به پیغمبر نکنه. همه ما با طفیل پیغمبر انسانی کامل و پره شدیم، مسلمان شدیم. همه ما با نکاح آیین این به دنیا آمدگیم. هم خلاص یونه کی ادم جا گفت من نکاح نداشتم پدر مادرم، همه ما با نکاح آیین پیغمبر به دنیا آمدیم. یعنی که از بین یک جامعه غفلت زده عرب انمی خیل خداوند عصر جاهلیت میگه خدا پیغمبر از همونجا بلند میکنه، پیغمبر در دنیا اخلاق و تمیزش بلند میشوه. نام قرآن یکش قیمه، نام قرآن یکش چی بوده؟ قیم. سوره شما اگر سوره کهف خونی الله جل و علا شانه قیم لینذر بأسا شدیدا من لدنه میگه. این قرآن قیم، قیام، قوام، قیام، قوام، قیوم، قیم، اقوام، مقام. بین که چه لغت عرب زیاده، همش ایخستان میبیو. معنی چی ایخستان؟ قرآن یک تاش نامش قیم بوده. این کتابی هست میگه شما رو میخزونه، بلند میکنه. ظلم حرامه، میلیون سال دیگه دنیا دوام تیه. قرآن ظلم حرام میگه، پیش اینم ظلم حرام بود، قرآن ظلم حرام میگه. میلیارد سال دیگه دنیا دوام تیه با ظلم حرامه. اصلا خیونه عدل حلاله، پیش ای قرآن هم حلال بود، قرآن حلالش میگه. میلیارد سال دیگه دنیا دوام تیه با عدل حلاله. قرآن کتاب جهانیه. برای همین پیامبر آمد اینقدر برای ما و شما یعنی که قیم کرد. قرآن ما را گرفت، دست ما را بلند کرد. مسخره کردن که رومی ها او را 1000 سال کرده بودن، عراق مسلمان ها ساختن. در زمان هارون الرشید در عراق 1000 تا اپتека بوده. ولی اروپا اولین مرتبه در روس ها در زمان یکترین در عصر 19 قریب بعد اپتeka را میسازند. در زمان هارون الرشید 100 سال بعد رسول الله هزارها دانه اپتeka در عراق بوده. اروپا را تامین میکردن از چی؟ از همون داروخانه ها. اولین مرتبه این بین، اولین مرتبه که تمام کتاب های دنیا در زمان هارون الرشید با زبان عربی مسلمانی چاپ میشوند، بازگردانده ترجمه میشوند تمام زبان ها. ولی دنیا در این شوخی نیست که امروز معلومات برای با زبان چاپ کنی، این آسان نیست. در زمان هارون الرشید چه بوده؟ خصوصا زمان هارون الرشید ما مردم فارس و تاجیک دولت پیدا کردیم، خاندان اسد خصوصا اسماعیل سامانی سر قدرت میبیو. این طفیل و برکتی خلافت اسلامی های. دولت امیری داره میکنه، امیر اسماعیل سامانی، امیر خلیفه میمونه. کجا؟ ای بغدادی داره میکنه، هارون الرشید خاندانش. یا در زمان معتصم بود که فرزنداشون بودن، از همین خاندان بود که در زمان فرزندشون. برای همین شکر کردن در کاری که ما در یک دوره شکوه دولتداری ملی داشتیم که دوره بزرگترین مقصد خلافت اسلامی بود. ما به اسلام خیلی نزدیکیم. اسلام خون شده اگر مدد دیگه، اسلام فرهنگ شده اگر، تمدن شده اگر، ما شکر کنیم. لیکن اسلام باید ما از کلاسیک اجدادای خودمون گیریم که اجدادای ما چه خیلی بودن. اجدادای ما و کلاسیک ما، مذهب ما اسلام دارن که اسلام ملی و عنعنوی میگن را. این اسلام آرامه، این بین اسلام آرامه. یا بهادین نقشبند میبیاید میلیون ها انسان مسلمان میکنه به حلقه ذکرش. یا شیخ عبدالقادر جیلانی میبیا هزارها هزار آدم مسلمان میکنه به حلقه ذکرش. تمام مغولا را در زمانشون صوفیای به مسلمان میکنن، به جنگ به جنجال. در بعد 100 سال مغولا اسلام میبیارن. ای کجا؟ ای حلقه های ذکری صوفی های ما. برای همین امروز تصوف بعضی گروه ها بد میبینن، این معنیش و اسلام و ای دیگر جور آب میخورن. برای همین یک تماشا کنید که چقدر یک مکتب های عشقی و مکتب های تصوفی بود که با یک ذکر و با یک صلابندی و با یک ریاضت نفس میلیون ها میلیون آدم رمیده را در رحم در آوردن. چیزی نمیگفتن، چیزی نمیگفتن. اگر 100 سالم در گناه باشی همون روز میبیایی تو در رحمت خدا تو را میبخشن.
برای همین دین ما را همین خشرو فهموندن در کره. خداوند خیر قبول کنه، گذشته را رحمت کنه، مشکلات را آسان کنه، از آفت بلا کلفت خاندان نگهبان باشه، عاقبت کار به خیر، ایمان خدا به سلامت کنه. آمین یا رب العالمین. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.